دوستان من سلام. با جلسه هفتم دوره آموزش HTML5 در خدمتتون هستم. ما در این جلسه کار خودمون رو با آبجکت نود شروع میکنیم. و وقتی که میخوایم یک به نوعی سرویسی رو ارائه بدیم، یک فضای ارائه سرویس داریم که در پایین ترین حالت خودش به یک سرور دلالت میکنه، به یک آدرس فیزیکی دلالت میکنه که اون آدرس فیزیکی میتونه حالا به صورت آدرس فیزیکی باشه اون آدرس، یا به صورت FQDM باشه که به حالا توسط DNS ریزالو بشه. به طور مثال ما طبق شکلمون اگه بخوایم بریم جلو، پیداش بکنم. این سروری که الان اینجا داریم 192.168.115.128 نود ما هست که ما باید بیایم و اینجا تعریفش بکنیم. خب یک اسمی بهش میدیم و یک آی پیش هم میزنیم. میتونیم که بیایم، حالا اینو من اول قسمت بعدی رو بگم و بعد به این قسمت وارد میشم. در حالت کلی وقتی که ما یک سروری رو مشخص میکنیم، یک حالا وضعیت استاتوسی که داره ما نشون میده به صورت آنون هست، یعنی چیزی که حالا وضعیت سرور رو عملا F5 بهش دیدی نداره، نمیدونه که این سرور آب هست یا دان هست، اویلیبل یا خیر. که خب علت این به این علت هستش که ما اینجا که وقتی که میخواستیم بیایم و به نوعی این نود رو تعریف بکنیم، مانیتور من به این ست نکردم و یک مانیتور حالا دیفالتی بوده که اونجا هم احتمالا ما حالا میریم و الان میبینیم که اصلا چیکار باید بکنیم برای این مقوله. خب این آبجکت مانیتوری که ما داریم عملا یک وظیفه کلی داره و یک وظیفه بسیار مهمی داره. اینه که خب این باید بیاد وضعیت اویلیبیلیتی یک سرویس رو مشخص بکنه و وضعیت پرفورمنس رو مشخص بکنه یعنی اینکه باید بتونه با یک مکانیزم اون رو مانیتور بکنه، با یک مکانیزمی که حالا میتونه به صورت پریدیفاین باشه، میتونیم ما براش تعریف بکنیم و حالا دسته های متفاوتی داره که بهش میپردازیم. میتونه بیاد وضعیت این سرور یا وضعیت این فضای ذخیره سرویس دهی رو بیاد برای ما مشخص بکنه و بیاد یک به نوعی صورت وضعیتی به تجهیز F5 ما بده که بتونه بیاد F5 لود بلنسینگش رو به درستی انجام بده. یک مثالی اگه بخوام بزنم اینجا، ما اگر که این سرور رو به عنوان یکی از سرورهای فضای ذخیره سازی در نظر، فضای سرویس دهی در نظر بگیریم، یعنی اگر که ما در کنار این سرور مجموعی از سرورهای دیگه داریم، تجهیز ترافیک کاربر وقتی که حالا به تجهیز F5 میرسه، گفتیم که باید بیاد این رو دوباره F5 بفرسته به سمت سرور. F5 این فضا رو، این فضای سرویس دهی رو مجموعی از این سرورها در نظر میگیره و در لحظه حالا هر کدومشون رو با توجه به مکانیزم که داره سمت خودش که حالا جلوتر بهش میپردازیم انتخاب میکنه حالا ترافیک کلنج رو بهش تحویل میده و که حالا اون سرور بتونه بیاد و سرویس دهی بکنه. موضوعی که هستش اینجا، F5 توسط این آبجکت مانیتور که به این فضای سرویس دهی یا به این سرور میتونه اختصاص داده بشه، میتونه بیاد و یه تصمیم گیری بکنه و بگه که این سرور پرفورمنس مناسبی داره، این سرور به نوعی اویلیبل هست و این رو من داخل فضای سرویس دهیم به صورت اویلیبل و آپ نگه میدارم و وقتی که دارم ترافیک رو تقسیم میکنم به این سرور هم به نوعی ترافیک رو میفرستم یا نمیفرستم. پس این آبجکت مانیتور آبجکتیه که خب خیلی کار پایه‌ای و اساسی داره برای ما انجام میده
و میتونه هم به نود و هم به مجموعه از نودها که حالا پول باشه به نوعی اساین بشه، که حالا ما الان پولش رو درست میکنیم و بعد میریم داخل، بذارید دست نفریم داخل مانیتور بسازیم و بعد بریم حالا مقوله پول. خب ما اومدیم و به نوعی این نودمون رو ایجاد کردیم به صورت پیش‌فرض. ما اگر که بخوایم یک به نوعی یک چیزی باز بکنم اینجا، آبجکت مانیتور کلا به چند دسته تقسیم میشه. اگه بخوایم یه دسته بندی کلی درخواستش داشته باشیم که خب میتونه به صورت اکتیو چک باشه، میتونه سیمپل باشه و یا اینکه حالا به صورت پسیو چک باشه. فرق اینها با هم دیگه این هستش که توی حالت سیمپل که حالا زینا زیر مجموعه های دیگه ای هم دارن، توی حالت سیمپل ما صرفا میتونیم بیایم و یک ICMP رو چک بکنیم، یعنی بگیم که از تجهیز F5 از دست سلف آی پیش، یعنی اون سلف آی پی رو باز من یادآوری بکنم، اون آی پی که ما اونجا به صورت سلف آی پی اینجا گذاشته بودیم یا به صورت نان فلوت اگه بخوایم دقیق تر بگیم گذاشته بودیم، کارش یکی از کاراش همین وضعیت چک مانیتور بود، یعنی اینکه میومد و هر شاسی F5 به صورت جداگانه وضعیت مانیتور رو چک میکرد. بیاد حالا به صورت ICMP بره و وضعیت این نود رو به نوعی چک بکنه که حالا یه تایمی طول میکشه و این آپ میشه برای ما، که خب مجموعی از اینها رو ما داریم. مجموعی از این سیمپل ICMP ها رو داریم. مثلا یکی از دیگه از اینها اگر که پیداش بکنم مثلا روی همین حالا TCP اکو میتونه باشه، یا میتونیم بیم خودمون بنویسیم که حالا به این که مثلا این داره از سمت F5 رد میشه یا رد نمیشه، یا به نوعی اگه میخوایم بیایم پورت رو چک بکنیم روی 443 میتونیم بیایم و HTTPS 443 بدیم که یک اسکیمایی رو داره چک میکنه و به نوعی پست رو هم کنارش چک میکنه. که حالا بریم دقیق تر اینجا نگاه بکنیم. این مانیتوری که مثلا هستش به شما این قابلیت رو میده که حالا الان رو بهش میرسیم. علاوه بر این که حالا بیاد پورت 443 رو چک بکنه میاد و علاوه بر این که حالا به نوعی داره یک گتی میزنه به سمت سرور که حالا بیاد و یک به نوعی یک به نوعی فراخوانی رو انجام بده از سرور روی متد HTTP، میاد و پورت 443 رو هم اینجا برای ما مانیتور میکنه که خب این یک موردی هستش که میتونیم بهش برید در کنار موارد دیگه. این جزء مجموعه های سیمپل ما بود، یعنی عملا سیمپل مانیتور های ما بود، یا مثلا TCP هاف اوپنی که وقتی ما داریم میگیم میتونیم بیایم به مانیتورمون به یک حالا پولی ما اینو بایندش بکنیم. قابلیت اینو میده که به نوعی اگر که تریوی هندشیک TCP درست انجام نشده بود یا کامل انجام نشده بود، وضعیت سرور رو آف نگه نداره و خب این هم به نوعی یکی از دیگه از قابلیت های مانیتورینگی هستش که ما داریم. ولی مجموعه ای از مانیتورهایی که ما میتونیم استفاده بکنیم توی سطح نود و پول، به نوعی بهتر اینها رو به صورت یک مکمل هم دیگه نگاه بکنیم. یعنی اگر که ما داریم توی پولمون سرویس رو مانیتور میکنیم، توی نودمون بیایم ICMP رو مانیتور بکنیم، این خیلی کار بهتری هست و حتی موقعی که ممکن ترابشوت بکنیم تو سریع‌ترین حالت بفهمیم که خب مشکلمون به چه صورت هستش. خب من یک پولی اینجا میام اد میکنم، اسمی براش میذارم
میتونم بیام هلس مانیتوری که بهش میدم حالا از هر کدوم این موارد انتخاب بکنم که حالا توی کانفیگ پول هم بعدا به این حالت ادوانسش میرسیم که به چه صورت هست. من میام به طور مثال اینجا HTTP رو، چون سرویس من HTTPS نیست یعنی اینجا الان بزنم ما میخوایم این رو با هم HTTPS بکنیم. خب یک به نوعی دیفالت پیج اپچی میاد یا DVW. این هم خب به صورت HTTP روی یک اصلی داره برای ما باز میکنه. خب ما اگه صرفا میخوایم بیایم و به نوعی اسکیما رو مانیتور بکنیم، این رو من ورش دارم بزنم بیسی که گزینش کمتر بشه، میایم و به نوعی این نودمون رو هم بهش اضافه میکنیم، میگیم که روی پورت 80 بیا و شما این رو داشته باش. خب اگه بیایم میبینیم که این داره آب میشه. پس فرق حالت ICMP با این حالت این بود که ما الان توی این حالت ما اومدیم سرویس رو مانیتور کردیم، یعنی اومدیم پورت به نوعی 80 و حالا اسکیمای HTTP که ما اینجا داریم رو مانیتورش کردیم. قابلیت های دیگه ای که ما داریم اینه که خب ما میتونیم مانیتورهای ادوانس تری هم بنویسیم. یعنی چی؟ یعنی این که اگر که ما بیایم توی حالا من با توجه به زیغ وقت اینو قبلا نوشتم نگاه بکنید، ما مثلا میتونیم بیایم داخل یک مانیتور بیایم یک مانیتوری رو اینجا کرییت بکنیم. علاوه بر این که میتونیم بیایم از مانیتورهای پیش‌فرضی که هستن مثل WMI، مثل حالا چیزهای دیگه‌ای که ما اینجا داریم استفاده بکنیم. یعنی میتونیم بیایم یک مانیتور جدیدی بنویسیم و پرنت مانیتور رو بکنیم یکی از مانیتورهای قبلی و حالا بیایم کاستومایزش بکنیم. این رو میتونیم بیایم مانیتور جدیدی هم برای خودمون بنویسیم که حالا این دامنه مانیتورهای F5 بسیار هم زیاده. یعنی ما روی DNS میتونیم مانیتور بنویسیم، روی FTP میتونیم مانیتور بنویسیم و حالا پروتکل هایی که اینجا هستن تمامی اینها رو میتونیم به عنوان یکی از پرنت به نوعی مانیتورها داشته باشیم که حالا اگه که بخوایم بر اساس به نوعی یک مانیتوری بنویسیم که بیاد یک وضعیت اینتراکتیوی رو داشته باشه، یک وضعیت ادوانس تری رو داشته باشه که اینها خودشون جزو اکتیو مانیتورها هستن. یعنی اگر که ما بخوایم اینها رو دسته بندی داشته باشیم جزو اکتیو مانیتورها هستن، ما میایم توی این مانیتور به طور مثال من اومدم گفتم که برو زیر این URL پس و این فایل تایپ، این فایل رو با این فایل تایپ بیا و به نوعی مانیتور بکن. یعنی این استرینگی است که من دارم بهش پس میدم به سمت سرور تو قسمت سند استرینگ. و توی قسمت ریسیف هم اومدم گفتم که حالا بیا این 200 رو بگی که خب کار خیلی سختی هم نیست واقعا. ما میتونیم بریم توی این اینسپکشن مود اگر در خصوص وب داریم صحبت میکنیم و حالا این استرینگ هایی که اینجا به ازای مثلا اون 200 که داره من برمیگردونه رو بردارم و حالا بیام باهاش یک به نوعی یک با پریژکس بیام و یک حالا به نوعی استرینگ رو بنویسم. پس ما دیدیم که اینجا میتونیم بیایم یک چیزی رو پاس بدیم برای اینکه این رو مانیتور بکنیم، یک چیزی رو مشخص بکنیم که اگه این بود وضعیت آپه و توی قسمت ریسیو دیسیبل استرینگ میتونیم بگیم اگه این بود وضعیت دانه. یعنی این قابلیت برعکسی به ما میده. یکی از موضوعاتی که من واقعیت خیلی مهم میدونم توی این به نوعی کورس که بخوایم در موردش صحبت بکنیم این مقوله اینترول آپ، اینترول تایم آنتیل آپ هست که با توجه به زیغ وقت ویدیو من فکر میکنم که اینها رو باید توی جلسه بعد خدمتتون بگم. تا جلسه بعد خدا نگهدار. من تو ادامه اینها رو ضبط میکنم خدمتتون هستم.